دوستا و قامای گل سلام دیروز در کویتا و همیتر در دیگه جای دنیا کست از رگو کلچر دی خو گرفتد. پیش از اینکه ما از رگو را تبریک بگم و یاد برای زیگو تبصره پیش کنم، ما میخوایم یک پوست را شیر کنم که ما شاید پارسال بود ما را سیف کرده بودم. پوست کست از بله یک دنه وبسایت است، سوشل است، در نام کورا QUORA. منیزی که مختلف آدم درباره سه قوم که درباره فرق سه قوم درباره زونا که تبصره کردن و او سه قوم که چینایا، ژاپنیا، قد کورینز است. خب ما اول میخوایم که او را برای شما قد شما که شیر کنم و شاید ذهن شما باید که یار تو چرا میخوای یک چیز را که مطلب مردم لکایی که در پست است آنلاین است خود لینک شیر کو دیگه مو کست بور بخانی چیز ضروره که مطلب تو کست میخوای درباره از کست یک ویدیو جور کنی. درباره از ضرورتی ویدیو از خاطر ازی است که ما میخوایم کم یک ریزه تبصری از خود خورم که در آخر شی پیش کنم که تعلق شی در آذر است. چرا که اینا مردمایی که اینجا کامنتری کرده اونا درباره آذر خبر نیست و این پوست که تعلق شده از رایت نیه، لیکن ما که در نظر از ما اگر مو مختلف توخ کنی که دیگه قوما که اینتراکشن نکه دیگه قوما که اونا چطور امپریشن میگره یا اونا خودون چی درباره همسایه اقوام خود چطور امپریشن میگره و خاص طور پر که از یک قومی که از منی مختلف چیزا که تیر میشه نه، چرا که ریسنت تاپیک از ما زوال و عروج است و ما خیالم که از را تهانوز رکست در زوال است و منی از شما میگرین بعض اقوام که یک زمان در زوال بوده، مثلا که چینایا شما شندین که اونا یک زمان در زوال بودن. شما درباره اوپیم وارس یا اوپیم پیریود از نار شما خبر هستین که تمامی مردمایش در نشخ تشت دیگه انگلیزا چه قصد قراری بله ملک که قبضه مکد و مردمایش که ذلیل مکد و همیتر که شما ژاپنیا روش کردن که مثلا یک زمان اونا که بسیار طاقتور شدن، پیک کردن بزیالی که از لحاظ اقتصادی مثلا که یک بلوک دیر که استگنینت مانده و یک بلوک معاشرتی مسائل هم که درو پیدا کرده. و همیتر کورینز هم شما خبر هستین که بعد از جنگایی که مطلب اونا منیخ کردن از بعد اونا که یک زمانی عروج دارن یا اونا که فیلال در عروج خواسته و زمزو خاطر ای که اینترستینگ است که ما توخ کنی یک قومایی که معدن عروج خورسیدن این حال از عروج خود درو کستم میخوای روح خور طرف تا کردن و دو قوم دیگه که مطلب زمانی زوال بودن لیکن این حال کست اونا در طرف عروج یک طرف عروج خوریه مثل چینایا وری یک دنیش کست در عروج خورسیده مثل کورینز وری دیگه ایو تفسیر است که در نظر از ما از من نیه. ما میخوایم که شما زبان دیگه هم که بشنوین، چرا که اگر ما خالی تفسیری از خود خور بیرم شاید بعضی قوما یا شاید بعضی دوستایی تر سوچ کنه که یار ما کسته خود خورا همدان میدن مثل اینجور که مثلا ما هر درباره هر چیز خبر هستم. نه ما این داوار نکردم که ما درباره هر چیز خبر هستم، لیکن اگر گو چیز دماغ ما کلیک نه در نظر از ما که برای قوما کست مفید میتونه باشه ما قدشون کست شیر نو دیگه اینال. خوب ما پیش از این که زیاد از پیش مقدمه بگم موری کست طرف دایرکت پوست کست شما خودون شما کست رفته میتونن سرچ میتونن ولی کورا اگر شما بارین توخین که مگه what do Chinese, Japanese and Koreans think of each other مطلب کست مطلب یگو کس سوال پرسان کرده گفته یار اینی سه قوما کست چینایا، ژاپنیا و کوریایین کست اینا کست درباره یک دی خود چطور فکر نه بزمانی ازی کست یک مطلب قد اوریجنل نام خونی است مطلب مو آنلاین نام کست و در نام آرتستیک پروپاگاندا بات کست او کست 4 سال پیش یک کامنت لکای کرد. کامنت از کافی اینترستینگ بود چرا که بسیار ایتر ساده ورژن کردن مطلب هر قوم را یک خاصیت داده. اینال خود یک مطلب ناانصافی است که تو پوره قوم را صرف بلیشی یک خاصیت هی که تور بیان کنی، یعنی تور قد یک لفظ که بیان کنی مطلب ناانصافی است و این صحیح هم نیست که مثلا که مو بگیری یک ذاتی تجربه از خود جنرالایز کنی ولی پوره مردم که است این مطلب صحیح نیه یہ کار. لیکن
بزئیم آدم از این حقیقتم تو انکار نمیتونه که باز خواصی کستم منی بعضی قوما از سر نسبت دیگه قوما زیادتر است، بیشتر است. یعنی اوریج مردم کسته، یعنی عامه فرد یک قوم کسته عموما تحت تأثیری اونمو خاصیت است. او از خاطر چیز است، از خاطر اونجو کلچرال انفلوئنسز است، از خاطر جو که اون ثقافت از ناکسته بعض چیزا را باز ثقافت کسته، هر ثقافت کسته بعضی خواص را کسته حساب کنو، بعض چیزا را کسته بلیش امفسایز نه بسیار زور میزنه، بلیش کسته بسیار تاکید منه بلیشی. باز امزو خاطر او کسته مردم باز حساس است در نسبت اون امزو خاصیت ها کسته. دیگه نالی ما دنوانی مثال کسته ما شروع دم اینالی مثلا مو نمیتونی بگی یار کی است هر اوغو کسته مثلا چرا ما اوغور مثلا از خاطر زی مثالش میدم چرا که مو فامیلیاری از خاطر فامیلیاریتی از خاطر گو خاص گپ دیگه نمو از خاطر زی که مو همسایه کلو نزدیک است و پوره مردم مو کسته درباره زو خبر است. اینال مثلا کسته تو گفته نمیتونه که هیچ انسان کسته پیسر خوش نداره. مثلا ما بخوام یک مثال بدم پیش از که پوست زی بخوام تو گفته نمیتونه که هیچ انسان کسته پیسر خوش نداره، لیکن اوغو کسته منیش در نظر از ما مطلب ابزرویشن از ما میسته که نسبت د دیگه مردم کسته پیسه را د زو حد خوش داره، یا فر مثال دولت رو قص خوش داره که ما کسته گفته میتونم که د لیمیت گرید مورا مثلا کسته دینوان مثال بل ما کسته برایش مثال کلیر کن مطلب ما بنیاد مشاهدات از خود خورم بگم. اینال شما وش کدین که اگر میدان فوتبال باشه خب هاف تایم میشه که تیم نماز میشه شما تونن که افغانا کسته در میدان فوتبال کسته پتوهای خوار کردن نماز خواندو کسته شروع شما ایرم وش کردن که فر مثال کسته ریډیا است مثلا کسته در لبی روډ استاده و ناو نالی کسته اینجی نالی مطلب کسته مور پس پشت زی ریډی کسته پالو ریډی نالی است او نالی است شما تون و کسته پتوی خوراوار که در لبی نالی کسته اونج کسته میشنه نماز میخوانه دیگه. مطلب شما کسته منی ریلوی اگر شما سفر کرده باشین که تونن که د غول ریلوی کسته د غول ریلوی لاین کسته که مونږ کې را رو است تونن که نا پټوای خوار کده نماز میخوانه یا که ترین کې استادم شه د پلیټ فارم شه استاده گا تونه که نماز خواندو کسته شروع نه. یعنی مطلب هر جای کې باشه تونه که مطلب وقت نماز کې مشه وو کسته پټوی شوار او نماز کسته خواندو شروع نه. حالا ما خبر نیم دوباره موضوعش ما خبر نیم، لیکن وقتی که تو ارتوونه کیار یک قوم کسته چه قص پابنده مطلب نمیگم تمام شه مطلب اون اوریج مطلب زیادتر مطلب شما منی دیگه قوما کسته زیاد وشنون شما مثلا منی آذری چیز رو وشنمونین منی پنجابی شما وشنمونین منی بلوچی قز وشنمون منی اوغو مطلب شما چیز زیاد وشمون. پس تو خو نتیجه خدم میگیرم که یار اگر یک مردمی که قدر کلو د حقوق پروردگار خو پابند است، یعنی مطلب یک چیزی که خدا حکم داده خو نماز مطلب که است یک از واجبات است. خب اگر اینا خو پابند است پس اینا چه قز محکم باشه د دیگه احکام شه د دیگه گواهش که مطلب که است پروردگار استنوگه حقوق انسانه خو خدا خود چه مگه نه که مثلا استمامیش میشیندین مگه تب تو حقوقی حق خدا مطلب بخشیده میشه، خدا حق واسه خود مو بخشه، لیکن حق مردم را کسته نمو بخشه، حق مردم حق الناس کسته بخشیده نمیشه. لیکن پس مو وانی که مثلا او قدر ما یار حق خدا را باید بیدم کسته، ما باید نماز خو محکم باشم، در روزه خو محکم باشم. باز امور کسته ابزرویشن شما مثلا منی کویته شما عام مثال شسته شما دونه که او کسته دمنی شیر او کسته فرارد نه مثلا کسته شیری که مطلب از د کویته شما وشنن دیگه از پودر کسته جور میشه، از کیمیکل کسته جور نه، شیمپو کسته منیش اونا کسته کرپشن نه، انواع و اقسام نقلی شیمپو کسته جور نه، صابونی نقلی کسته اونا جور نه، دوایی نقلی کسته اونا جور منه، مردم را کسته اغوا برای پیسه اونا موتورسیکل دوزی کسته مونه دیگه. خلاصه کسته تو مر بگی که از خوراک گرفته، از منی کاروبار گرفته، منی تعلیم گرفته، منی سیاست گرفته، منی حتی که خودی مذهب مطلب کسته کدام جای باشه که مطلب از دسترسی چیزی از ناکسته برو داشته باشه. پس تو د دماغ خور چطور اکسپلین؟ مثلا ما گفتم که مطلب د دماغ از ما که مطلب ما میگم خو یار وقتی که
مطلب اینا که مثلا اگر دمنه سوزی سودانه کوشش نه که مثلا منیزو که است توره یک چند آلوی صحیح گرده دت منیش یک دو آلوی خرابم که است تیر بده یا فر مثال اگر گودن چیزی ثابت دست سودا که گود چند چیزی خرابم که است دستو که است قچی یک جای میکس کده تاول بده مقصد از او است که او مطلب گریده دیگه مثلا که است او هیرس شسته پس وقتی که خمیر تو نماز زور به تو چطور اکسپلین نی باز روزه زور تو چه اکسپلین اموشم که است هیرس است اورم که است ما وقتی که مگم یار اینجی هیرس زو که است هم می که مطلب درباره آخرت کی تو مثلا که است درباره چر که مثلا او نماز روزه خو محکم گرفته لیکن دیگه اخلاقات چر که است او یلا کده پس ما خور نماز روزه که تو اینجی میخانی خود واحد چیز که ما اور اکسپلین میتونم د بنیاد هیرس است که تو د بنیاد هیرس که او ما د بهشت برم دو خوراک است مر ملاو شنو د دنیا که است اصل و شراب شي که است مر ملاو شنو تو د هیرسی بهشت که است نماز روزه میخانی و د هیرسی دنیا که است تو قد مردما که است فرار نه دیگه ایسا شي که است ایگنور نمی که مثلا میگار ما غلط کاریا که کدم نماز خواندم روزه خواندم شاید که است مر پروردگار که است مگه خو خیر تو د دنیا مردما رو که د فرار کدی اینجام ما د دوکا فرار است ما د بنیاد نماز روزه تر د بهشت رینم خیر که تو د دنیا حق مردما که است که خورده دیگه نوشی جان تو خب بس امزو تو خنال مثلا نینی خاص رکست تو برای یک بلوگ افغانات تو اپلای میتونه مطلب حصه جامعه حصه کلچر حصه یک بیهیویر شست ان جنرال کست منی کلچر لیکن هر اوغور تو گفتنه میتونه من زو کست افغانای ایماندارم است افغانام است که واقعا حقی انسان رکست چیزا داره مطلب شریف النفس انسانایش هم داره خوب انسان هم دارن مطلب آدمایی که مذهبی نباشم بغیر مذهب متن انسان دوست انسان افغانم کسته ده منم میگم این گپ بسیار مطلب کسته نه انصافی که ما بگم یار این میگپ کسته بلی تمام و لیکن یک چیز است که عموما مطلب عامه یک عامه و مطلب زیاتر ترند شي اونم طرف مره که در نماز هم ما کم د روزه هم ما کم است بس د دروغ هم ما کم است د فرار هم ما کم است بس د زم تنه ادم هم کشته میتنه قد دولتای ریزه بدکاری میتنه قد بلی او خطوی مردم که است پیش شده میتنه مطلب که است دیگه کارای اخلاقی هم که است چیزمونه دیگه حال اینجم که است ما که شما درو میگم این مطلب این است که چیزار که مدرو میگی برای تمامی مردماش فیت مای لیکن این جنرال که است اور یک اکسپلینیشن میده خب من علی موری طرفی چیزا که است میخانی بازو مگه مرتکه کسته که مطلب کامنتری کده مگه ما کسته چند سال وری د ژاپن زندگی کردم و ما کسته د قراری میترم گپ دیم زبان چره و متر کسته فلوئنتلی کسته ما خواندم کسته میترم زبان از نار دیگه ما کسته علاوه ازی که مطلب د ژاپن 6 سالها کسته 6 و خوانده میتنه گپ زده میتنه زبان چر کسته و مگه ما کسته تقریبا ما کسته دادن کورین زر کسته ذاتی میشناسم هم د از امریکا کسته کورینزی که د امریکا زندگی کردن از خود کوریا کسته و اونایی که د هنگ کنگ میشنه و حتی کورینزی که د مینلند چاینا کسته میشنه باز ما قد کورین باسا کسته کار کردم و نه صرف قد باس کار کردن قد کولیس هم کسته کورینز بده مطلب کسته از 2011 کسته باز مگه خب ما کسته د مقابلی ازی سوشل کلچری ازی سه قوم را کسته ما میتونم بگم که اونا کسته دبله سه ایموشنز کسته بله سه دنه ایموشنز کسته اونا را درایو منه مطلب اونا را کسته میچلانه حساب کنو که کلانترین جذباتی که منی هر قوم است که مطلب دیفاین نه مطلب اینی سه چیز است خب مطلب چینایار چیز منه چینایا کسته امبیشیس است مطلب اونا کسته د چیز است مو کسته باید د ټاپ کسته بیرسی تمامیش کسته او مطلب حصه کلچر است یعنی جذبه بریز نه کسته غالبه برای چینایا کسته تفصیل شرکت مو گینال ما برای شما گنبز ساوت کوریا ولا کسته اونا مردمانش کسته زیاتر د بلی غرور داره ام غرور قومیش کسته غرور ملیش کسته بسیار کسته منش د شدت است بس شاید برای شما کسته کانتر انتیوتیو باشه که کورینز کسته اونا ژاپنیار مگینا کسته او جذبه‌ای که منیز نه کسته غالب است او خوف است شاید شما کسته یقین شما نه شاید شما تصور نداشتن کم از کم ما تصور کسته نداشتم
خب باز از بعد کست تفصیل شینال کست ور مگه کنال مثلا کست یک ایوریج چاینیز کست یک ایوریج شی پرسنت کست مگه از تمام و بنیادی ترین چیزیش کست بنیادی ترین جذبهش که واقعا کست غلبه بریزو داره و مثلی بخشش باشه لفظ اون استعمال نه ریت ریسر است مثلا کست مثل مشاور که ریس میده که مطلب بله کو طرف خوراک مراد دیگه ور کست نه چیزش داره که مطلب مگه ما بریزی که د ټاپ برسه دیگه مگه ما شاو روز کست کار کنم مهنت کنم تلاش کنم مگه معنی ازی است که اونا کست هر کارمونه بریزی که اونا کست از سری دیگه موشا منی زندگی کسا پیشتر بره یعنی مثلا کست مگه دیگ مجموعه موش اگر باسته موشا دیگه هر کار نه که مطلب ما سر دیگه موشا کسا منی زندگی پیش برم اوی مثال ازوی دیگه مثلا خالی یک مثال داده که مگه اونا کسته دیگه شاید منی چین کسته اینوی خواص شسته که اونا مگر نمو دیگه از سر تمام کده پیش بری خب مگه ای را امبیشن کسته ای بسیار خام جذبه پیشرفت جذبه چیزا کسته که دمانی از ناسته مگه ای کسته ثقافت از ناکسته بالکل دبلی از نو کسته فرهنگ از ناکسته د گرد انمزی جذبه کسته تشکیل شده مثلا امی مرکزی حیثیتی که مطلب گرد زو با کلچر از ناکسته یا ثقافت یا فرهنگ از ناکه جور شده یعنی فرهنگی پیشرفت است که ما باید سر دیگه که پیش فول پیش برم چای که هر کار کسته بریزو کسته موشه باز مگه اگر تو فر مثال مگه خب مگه امزی خاطر مگه می وجه است یعنی می بنیادی جذبه کسته یعنی می وجه است که مگه اگر چینایا ده هر جای که بوره ده آخر کار ایونچولی گفته خودون از نه مگه کسته دمو تاپ کسته میرسن خود خوردم زو آخری حدی منی یک معاشره کسته میرسن خود د آخری لیولش کسته میرسن مگه اگر تو د دیگه حصاش کنه که کم سے کم د مابین از لحاظ اقتصادی چینایا که د هر جای بوره د هر جای دنیا بوره شما اونا چند سال بیدین اونا کسته از لحاظ اقتصادی امیرترین آدمای از او معاشره کسته جور میشه بیشک که از هر جای آماده باشن مطلب چرو کسته ثقافت شکسته جور بعد از بعد منی ازی کسته یک دنه فوتوی یک دنه خاطور کسته شیر کده که او خاطور کسته یک دنه کٹ گونیر کسته پشت کده و منی ازو که پور سامان است و نیلغه است قد نیلغه کسته گونیر که پشت کده گونیر از بست که گرنگ پشت چوره همزیاله که مطلب گونیر بلی چیزی کنه باز یک نیلغه که نیلغه د یک دست گرفته باز یک بیگ دیگر کسته د یک دست گرفته مطلب ور د عنوان نشانیش میده مگه اینی فوتو کسته بله چاینیز سوشل میدیا کسته وایرل رفت که د عنوان یک مثال میده مثالی که مطلب بیان نه نیچری مردمی چین را کسته بیانه اینی خاطو کسته مطلب یک پیکچر است که یک فوتو است فوتو این خاطو که مطلب نشو میده که مردم چین د چطور است مطلب نرمال دیلی زندگی از نار کسته منیزو کسته نشو میده باز مگه چاینیز کسته هیچ چیز چینایار کسته برای از پیشرفت کسته روگ نمیتنه نه کسته قانون روگ میتنه نه کسته پولایتنس کسته که مثلا مؤدب بدو و نه کسته حتی که فیزیکس مطلب قانونی نیچرم کسته اونار کسته روگ نمیتنه دیگه مطلب برای ازی که مگه اونا پیشرفت کنه اون قانون رو بین او کسته چیزارم کسته می اخلاقیات رم کسته میتونه بیند کنه او کسته حتی میتونه قانون فیزیکس رو کسته بیند کنه مثلا کسته د مطابقی چیزی کنه تا که مطلب دمزو ټاپ لیول کسته بیرسن مطلب از مهمه دی از اون مردم رو کسته منش نشو میده باز از بعد دوباره کورینز کسته مگه یک ایوریج کورین کسته بسیار بسیار زیاد کسته فخر نه که اونا کسته کورین کسته باز از بعد مگه که اگر ما اونا را بنیاد جغرافی از نار کسته بیدم تاریخ از نار کسته ما بیدم که مطلب جغرافیا که مطلب ملک د کدام جای دنیا کی دو جای کی د زو نیبرهود کی است مطلب د منیزو محله کی یک طرف چین یک طرف ژاپن است مطلب اگر ما بین زو دو ملک اگر تو بودی تو سروایو تنیستی خامخا تو فخر نما بین زو دو طبقه مردم کی تو است و از بعد کسته کلچرل لیگسی از اون مطلب تاریخ شتوخ کنی و مطلب وراثت فرهنگی از نار کی موتوخ کنی خامخا هر کورین کی باش اگر تمام زو چیزاروش کنه خامخا دیگه اومگه ما کسته د مابین دنیا مثل از ما وری کسته گو دیگه قوم دنیا مثل از ما وری گو قوم دیگه کسته دنیا نه د بنیاد ازی باز مگه
کوریا هم که کورین هم که مطلب امبیشس است، لیکن نه د زو لیولی که اینجا لفظ پتالوژیکال میده. پتالوژیکال مطلب که تو ده حد ناجوری میرسی، نه د زو لیول نه دیگه که مطلب تو رو دمزو بگیار توی نی ای خاصیت تو بخی ده حد مرض که است دیگه. نه دینوان مثال که صفایی خوب بازرگوم گمو صفایی پسند خوبه، لیکن اگر یک انسانی که همیشه شوشتری خود بار موشه دیس چی درجه لگید خود موشه اور خوب از مردمان نمیگه که تو صفایی پسند اور میگه یار تو که یک ذهنی ناجوری داره که مطلب تو که شک داره که یار ما صاف نمیشم بار خود خوشتری بار خود خوشتری بازم د دل تو چیزا نمیشه که یار ما صاف نیم شاید ما که تانوز میلیم. خب تو خونو نور د حدی اینی لیولی صفایی پسندیر که د حد ناجوری مگه اینام که چینایارم که مگه اونا بخیم زو نارمل لیول که برو بدر میشه دمزو لیولی ناجوری که کوشش نه تلاش نه که مطلب سر دیگه کده که پیش بره. بس دیگه که درباره ژاپنیا که مگه معاشره ژاپنیا که د گرد خوف که جور شده، گرد خوف که جور شده از خاطر ازو که معاشره از نایی ترسته نه که مو سوشال نورمز که اونا که داره مطلب اخلاقیاتی که داره توقعاتی که از انسان که داره دیگه ما برای ازو که بسیار سخت گیرینه. منی معاشره ژاپنی که بسیار سخت گیرینه. شما هم شنیدین که مگه یار اونا دوران متریک که گلوب بچاش که ده حد خودکشی میرسه دیگه. امزو خاطر دیگه مگه ژاپنیا که خوف از چیز بنیادی چیز است اونام گیار موزی خوف نی که مو مطلب فیت نشنی منی از معاشره که موسته مو که فیل شنی که مطلب مو منی معاشره فیت نشنی مو مطابق توقعاتی که معاشره از مو در از لحاظ اخلاق از لحاظ کامیابی از لحاظ اکسلنس که مو د زو لیول که نرسی مو خود خور لازم زو خاطر اونام گیار مو گرمانی معاشره فیت نشدی بس تو باید دیگه منی مردم برو بدرش نمی سر نداره دیگه منی مردم که برو بدرشنی بازم زو خاطر که دیگه منی ژاپنیا که د زو حد که موره که مطلب منی یک کلان حصه مردمایش که خوف ازی که مطلب اونا منی معاشره چیزا نشنه فیت نشنه اونا که یک کرته د تانا که زندگی نه که مطلب خودون خور که بند کده منی خانه که بند کدن خودون که تانا زندگی نه و ای که د حساب میلیونز ولانزی آدم است که اونا خوف داره که یار منی مردما بوری و مردما که مردما مور تاتو کنه مطلب یار شما منی زندگی ناکام بودین یا فر مثال که تو اینی غلطی رو منی معاشره کده که ناقابل قبول است دیگه. اونور که او کلچر که اونا هکی ما که تلفظ زیر که ما برایش مسایی کنم هکی کوموری که مگه هکی کوموری مگه اگر شما میخواین گوگل کن اونای دوستایی که اینترستی دسته واسه HIKKIOMORI که دیگه نال مثلا نیش که فوتی دنه بچرم داده که چلپسی که خواست گرد برش که مگزینا کیتی دسته و سامان خوراک است و کالایشی تید است و تمام چیزی پنکشی تمام چیزی که است د گرد تید است و خوش که است د غول خواست از خاطر زی است که اونا که است ترس مخره. بس دویم خاصیت که است ایر میدم که مگه مردما دمنی از مردمایی که از برو ژاپنی ارتو اونا خیال نکردیم مردما که است بسیار مؤدب انسانای مثلا که است بسیار که است پولایت است مگه آنی صحیح ان جنرال که است لیکن تا او وقت را تا که مثلا که است تو که است دینوان یک کارگر که است قدزنانه باشه مثلا چرک خوچ ویندرز است ویندر اونو است که مثلا تو یک سوداگری تو که است گوچ میخوای سودا کنی دزنا که است سودانی مطلب اکسپریانس است د بنیاد اکسپریانس است خود که است ورمگه دیگه مگه مثلا نه اگر تو مردمای مثلا اگر تو از امریکا است از یوروپ است مگه اونا که ژاپنیا بسیار مؤدبه در مقابل است از خاطر از مؤدبه چرا اونا تو از خود بال خیال نه لیکن در مقابل دیگه آسیایی که گرد برچسته خاص طور پر مردمایی که از اندونزیا از مالزیا اونا که اونا خود اونا که تا خیال نه بالکل در مقابل از نه اونا مثل سگوری که است بخشش باشه لفظ ما استعمال مثل سگوری که است اونا که است تریت نه دیگه امزو خاطر نه که است اونو دوگانیت تر که است اونا که است درن یکی اونا د بیرو که کلو ماده پس خاطر زی فشار من جامعه است کوینال توخ ما
دوباره کسته میروم دیگه تو خنال نه مثلا دوباره چینایا میگم کسته تو در هر جای دنیا اونا رای کنو مطلب در هر لیول که اونا رای کنو اگر تو اونا یک موقع تر بدی چند سال بعد تو اونا خودون خورده تاپ رسندن کم از کم از لحاظ اقتصادی کسته اونا خود رسندن نمیتر که شما دمانه دنیا درو کسته شروعش منین و او از خاطر زیست که اونو د بنیادی مقابله نه ذهنیت مقابله د اونور کسته اونو کورش است د گیر د زو کسته اونا خود کسته تشکیل داده و اگر شما کسته کورین ز توکن کسته بسیار خود پراود کسته فیلن بله مردم خو بله چیزی خمزو خاطر اونا روشنی درباره تاریخ خو درباره ثقافت خو و امیتر کسته هر چیزی که جورنن کوشش نن که یاره بهترین باشه خو مطلب او قصد که مطلب نه محکم خونی د مقابل دیگه کسته لیکن با وجود مزو مطلب اونو چیزایش کسته رو درایف منه بس موتر کسته ژاپنیار گفتم که مثلا نه خوف بلش درایف نه خوب مطلب منیزی دیگه چیزا هست که ما مطلب میخواستم کسته برای شما کسته بگم لیکن در نظر از ما کسته ویدیو کسته دردراز میشه چرکه میاله ما که درو توغنم ویدیو خور 27 منیت از این شده ما کسته اصل موضوع که ما میخواستم بگم میری پیش مقدمات پیش کردم برای زیست کانال یعنی کامنتر کانال ما میخوایم کنم درباره آذره چرکی بعض دوستام یار خو صحیح مثلا چاینیز هر چیز است ژاپنی هر چیز است کورین است دزمو چیز است ما دیگه اون مثال خاطر زو دادم که تو کفر مثال اگر یک خاصیتی که من یک مردم دامیننت نه بزم ثقافت زو کست گرد زو کست جور میشه بزنال تو مو دیرو دازرگو کست روزی ثقافت خور کست مناو کد منیزی کست شما تو کردین که بعضی آواز است که مخالفت هم منیزی کست موشه خاص طور پر اگر از طرف علما گو کسمه و خاص طور پر طرف به حجابیش اگر مونه در نظر از مکسته او از خاطر زو جستیفاید است چرکو کار یک عالم است اگر مثلا یک عالمی که عالم دین باشه او کارش این است که یار مطلب معاشره طرفی درس اخلاقیات بده دیگه مزو خاطر اگر این صرف مطلب اختلاف ده حد از خاطر بهایایی است از خاطر اخلاقی چیز است که مثلا تو بگیر مدرو از لحاظی بد اخلاقی منی معاشره کست بعضی سایش کست پیلام شه او مولا کست جستیفای چرگو جاب شسته او باید کست اون متر باید بگم و او جاب شسته و فرض شسته ذمہ داری شسته ایسه کار شسته او باید کار کنه لیکن مطلب از اون است که ازرگو باید کلچر دی خو مناو نکنه یا د طریقې کلچر پروموت نکنه یا د طریقې خود خو نکنه از خاطر ځکه معاشره کسته هر رنگ در هر مختلف چیز در یک ریزه کامنتری مانچ کسته بخواستم کنم لیکن این اصل موضوع زی ټاپک کسته نیست و تو نمیتونی هر معاشره تمامی شرکت هم رنگ کنی لیکن باوجود از اینکه گبار گفتم دیگه مزو خاطر اردو طرف مطلب تو گپ خورمگی اونا که حمایت چسته اونا که مخالفت چمسته باید اردوش کسته او چیزی که عنصری که برای یک معاشره بسیار لازمی است او برداشت است که اردو طرف کسته باید د غور فکر گپ یک دیگه کسته گوش کنه تو کنه که یار می گپ برای فایده معاشره است یا برای نقصانی معاشره است اگر برای فایده است خو آدم کاری که تو میگه می بهتر میتونه شده مثال که موقع بهتر شده میتونه تو کنار میرم چطور بهتر میتونه چطور یک چیزا میتونه در خیلی یک معاشره کسته پیش میره اگر مومن گرنی که نه یار اگر بعضی مخالفتا بعضی اکسپکت کسته او واقعا کسته دل سوزانه نیه و این زی بنیاد نیه که یارونه اخلاقیات معاشره تو گونه یا فیوچری معاشره تو گونه این صرف د بنیادی او اصل موضوع که موضوع ټاپک از مسته صرف د بنیادی سیالداری است بزو ولی دیگه دیگه ور تو میتونی ایگنور کنی لیکن تو نمیتونی دنوانی جنگ و فساد منی معاشره بیری چرکی مو خبر امیتر که ما کم پیشتر اشاره کردم مثالی زو کامنت زور دادم که مطلب چینایا کسته او جذبه که غالب برای چیز نه اونا کسته امبیشن است و چیزا کسته کورینز کسته فخر شی پراید شی است و ژاپنیا کسته فیر است خوف است منی آزره که او چیز کسته دامیننت که است او جذبه که منی آزره دامیننت است شاید تمامیش مقدس ما کسته اگری کنین او کسته سیالداری است دیگه منی امزی چیزا کسته منی امزی کلچر دی شما منی د یزدان خان کی کلچر دی گرفته شد دیگه شما آزرگو کسته او گانر میگه که چیز میگفت که
سیالو خدا خبر چیز مطلب خلاصه اینجا ما اصل امپورتنت گوز ما این میست که می سیالداری یا کرتا و آزرگور کست موتوی خدارو کست جورنه درو چرس خاطر زو کست درو با نمگو پوری آزر یک طبقی آزر کست درو یک کرتا موتویش جورم شکیار سیالو مطلب یعنی مو درو اوپنلی مطلب اکسپت هونه که خو مو مطلب سیالداری مو کست یک کلان خاصیت و خواصی از موسته و این است که صرف نه ده حدی گروپ باشه این منی پوری آزر هستم دگالی ما خبر نیم مطلب ما صرف ایمیجینم چرکه گو اکسپریمنت نشد ما گم شاید اگر گو دن اولادی ریزی آزر که فول نادان تبال زیبان نکده امورم اگر تو شاید دو دن نور پالیش بیلی دغول چه گو چیز بیلی اونا شاید کست بریم زو کست اگر سیال داری کنه ما شک نمونم که اگر نوی آزرم کی تبال چیز نکده اموم کست بیشنه پالی یک دیگه چی پیشنه امونام کست منی سیال داری کنه یعنی ده حد سیکن نیچری آزره کست سیال داری کست جور شده باشه خب دیگالی یک حقیقت است مو کست ازی فرار نمیتونه که او ایموشنی که بنی آزره غالب است و او آزره معاشره آزره درایو منه و کلچری آزره کست ده گیردی از او تشکیل شده ده غولش کست متر که ما او غور گفتم او کست او چیز که او جذبه که منی او غالب است او کست گرید است هیرس است گرد از او کست باقی ثقافت کست گرد از او جور شده بیلد شده از آزره کست سیالدری است امزی خاطر کست آزره تیپایه وجهش از خاطر زو تیپایه که سیالدری که منی آزره است او سیالدری منفی است پس وقتی که مطلب مو نفسیات آزره که مو بفهمی نفسیات معاشره بفهمی مو بفهمی که او کدام جذبه که مرکزیت داره در مابین ثقافت از مو کسته که دیگه ثقافت مگیر زو کسته که جوشته و سیالدری است پس مو او رو کسته ما از خاطر زو بیانم که اون مو میتونی دو عنوان مثبتم کسته جور کنی حالا چند روز است که ما مطلب شاید چند ویدیوهای ریسنت ما کسته موضوع از ما اقتصادی امپاورمنت آزر است اکنامیکل امپاورمنت آزر است در نظر از ما اگر آزر از لحاظ اقتصادی پیشرفت کنه پیش بره دیگه حصای معاشرش کست هم کست رست میشه چرا که موز لحاظ اقتصادی درو ضعیف میشه کمزور میشه خاص طور پر ولایت روزگار نمیدی او چیزایی که یک روزا کست مو دینوانی مثبت حصه آزر کست حساب میکنه مثل این گفته آزرگو کست تعلیم خوش داره خب صحیح است که مثلا آزرگو تعلیم خوش داره که باباش کست بیچارگو خرچمونه لیکن شما درو میگن که نوجوان نسل آزر درو نه کست اعلی تعلیم حاصل کدو شوق لکده دیگه مثلا مو د زور کې کوابشي های سکول ختمونه کالج کې د سر نامونه از بعد کست اونا طرف پروفیشنل والا کست تعلیم کست چا زرگو رجحانش نمور چر نمور چرک تمامیش میگه مو باید استرالیا بوری یا مو کست باید امریکا بوری یا مو کست د یورپ بوری ازو کم اونا کست قبول نداره بزمزو خاطر کست رجحانی که طرفی پروفیشنل لایف بوره طرف ازو کستم یعنی مثلا راضی است که ما د استرالیا بورم مثلا کست یک مزدور جور شونم یا فرض مثال د امریکا بایم گو مزدور جور شونم لیکن ایر قبول نمونه که فرض مثال کست د کویته ششته گو انجینیر جور شونه یا دکتر جور شونه یا فرض مثال برای یک پروفیشنل تعلیم کست چیزا کست تلاش نمونه دیگه تو مثلا یک چیزی که خوبی از راه یک تیم حساب میشد او کست د ضعف از خاطر زو حساب میشه چیزی که آمدنی دغول اقتصادی مسئله نه مثلا اون یار ما د استرالیا رفتم خب ما مزدوری کنم خب اینجا سری یک دن انجینیر سری یک دن دکتر که زیاد کمایم و یک حقیقت است دیگه همزو خاطر کست باید اگر مو بخوای که جوانای میکرتس تعلیم فول دور نشنه فول چیزا نشنه دیگه این مسئله رو باید سیریسلی سوچ کنیم و یک رایش همو است که ما گفتم که باید کست مو سیریسلی باید بشنی سوچ کنی قوما باید بریزی کست اقدام کنه این مستقبلی از رقص قدزی وابسته است که اونا کست یک هولدینگ کمپنی جور کنه و اونا کست کمپنی رو اکوایر کنه که او ترویزو بچه کست دروازه واز شنه که بچه نه صرف پروفیشنل تعلیم حاصل بیتنه ترویزو نه کست بارم رفته تنه اردو شوقش پرشنه هم تعلیم شیشونه هم پیسه کمایی کنه هم بار رفته بیتنه تمامی زو شوقش کست جاکی پرم شو و قومش هم کست مضبوط میشه دیگه نال مثلا خو سیالدری از رگیر مو چطور بریز استعمال نه نال مثلا ما خطاب هنوز شاید 5-6 ویدیو دوباره از این موضوع کست جور کردم ما اگر یقین دارم اگر ما 100 دنم ویدیو جور کنم یا 1000 دنم جور کنم هیچ چیز تبدیل نمیشه کس شور نمیخوره و کس دوباره از کست همکاری نمونه مطلب کم از کم ما از ریخور که ما میشناسم دزی حد کست ما یقین دارم لیکن
هل لذی چیز است؟ هل لذی است که ما نفسیات آزر که ما بیشناسیم که گر الفر مثال یک گروهی آزره گر کنه همونطور که مثلا شما کلچر دی وش کنه یک گروه آزره که کد دیگهش د سیال دریش که است میگیره بس تو خوب که کامیاب میشه. اینجا هم که اگر مثلا یک گروه آزره بگیره چای که اون ملا طبقه آزره است، چای که قوم پرست است، چای که فرم مثال گو طایفهش است، خلاصه چای که هر کس است. اگر یک گروه آزره دگو جای ولی زی امیر سیریس بگیره اقدام کنه اونای چندن کمپنیا بیخره کامیابی نشو بده منی معاشره یقین که پوره آزرگو کسته شروع میشه. فرض کو یک طبقه آزره کسته یک طایفه آزره بردین وال مثال یک طایفه آزره کسته میر سیریس بگیره بگه یار مو کسته مو مردم میونه اینزی چنده کسته مو پوره آزره کار نداریم بیا مو کسته میر میگیری مو میر ما کم میگیری مو کسته کامیابی نشو میدی. یا یک دنه مولا پارتی یا یک دنه قومی پارتی که است خلاصه که است قوم پرست پارتی یا گو دنه زنا که است بگیره یمی چیزر که است و اونا اگر کامیاب شنه دیگهش میگه او یار اینا خورد مو مندی دیگه ازرم که است گور که دست پشت زیمو روی که است کامیاب میشه. مزه خاطر ما ذکر کردم که صحیح فرب سالمو ثقافت مناو کدی قومات تبریک باشه برشم که است وی بسیار کلان کامیابی ازیل از است. ما خو بی‌حیایی والا ایسیش یا دانس والا ایسیش ما کار ندارم چرا که مطلب منی آزره کسته که اختلافی ٹاپک است او ایسیشی که قابلی تعریف است او است که ارگنایز کدو نه این الفر مثال او چیزی که ما منی آزره اپریشیت نم که منی آزره کمی است او است که همکاری که مثلا تو همکاری یک گب است که تو میخوای کنی مردم که است همکاری نه 10 نفر 20 نفر 100 نفر و او گو چیز را که است ارگنایز نه و ارگنایز کدو بسیار سخته کار. ما خوشحال شدم که فر مثال صحیح است مو تو دوباره دانس و گانو یا فر مثال یکو دیگه اکسپکت شاید تو قچی اختلاف کنی لیکن اینی که مردم تو ارگنایز نه چیز را که است مردم که است همکاری نه وسایل خو مایره ریسورسز خو مایره وقت خو مایره نفرا که است یک چیز تو ارگنایز نه مردم که است د حساب هزاران نفر بنی شرکت نه خود از یک مثبت اقدام است. اینی که آزرگو میتونه که حصی آزر یک طبقه آزر همکاری نه ای باعث خوشحالی است ای باعث چیز است. اینمی کامیابی را اگر آزرگو ترانسلیت بیتنه برای دیگه اکسپکت است مو اکسپکت است طرف اقتصاد است اگر مو رجحان خود طرف کنی مو کست می چیزا که است یک بلوک مسئله و مسائل دیگه مو که حل میشه نکی می که مطلب آزرگو درم بیار مو امن پسندی مو که لقه مو امن دوزی نمیشه غوان نمیشه خاتونو بچه که است شاولیت رفته میتونه آزاد عرصیه رفته میتونه شاولیت آماده میتونه گشته میتونه دخترو مو که است کار میتونه یا فر مثال که است مو گلیای مسافه یا مو صفای پسند است یا مو تعلیم رو خوش داره اگر اقتصادی مسئله حل نکنه امی مسئله که است پیشده بره اون تو ورس میشه مثلا که است دیگه شاید یک روز برسه که گلیای میله که است باشه و دوزی و چیزا که است دیگه اخلاقی مسائل که است پیداش نه که مردم اولاتای رزق ته گلی برای نتنه یا خاتونو خورد برای کار رای نتنه یا دختروش که است ترس وخره کار مشاور رفته نمیتنه دیگه اونو چیزایی که دیگه جای رواج است اونم که است منی آزرم که است استباه دوستا که است دیگه تایم چم زاینه مونم یک است دیگه اکسپکتم داره ما که است ان شاء الله ور دگو ټاپک دیگه چرکی ویډیوز ما که است می آلریدی دور دراز میشه و شمور بورنا و عالم تقریبا که است 40 منیت میشه. خب دمزی سلسله اگر شما گو خیال دارین یا گو اعتراض دارین چرکی ما منیزی او غور گفتم او حریص است شاید بعض دوستا که است ناراض شدن خود ما که است دل واقعا که است نمیخوایم بگم لیکن یک ابزرویشن است که ما باید د نظر از ماست دیگه مطلب شما میتونه قزمه اختلاف کن ما مطلب فیلال کنکلوژن از میست میتونه دماغ از ما چنج شنه اگر معاشره و چنج نه شاید دماغ از ما چنج شنه دیگه ای که مطلب ما گو مازرگو سیالداری نه مطلب کور ایدی کور ایموشن مطلب مو کلانترین جذبه که معاشره است و سیالداری است شاید بعض قومار که است بد بلگه بعض استادش بد بلگه شاید قد از ما اختلاف کنن ما بله چی ما اگر شما قسم اختلاف کنین شرطی است که شما کست که اختلاف منین شما قد چیزا باین قد ایویدنس کست باین یا فرض مثال قد مشاهدات از خود باین کست واقعا قد گو
صرف در زیر دنیا نباشه که بگه ما اینی گفت قبول دارم این گفت قبول ندارم. چرا قبول ندارم؟ شرکت دیلی میخواه نازو حالا نه مثلا کس تبال خگو کس نکرده قدم مثلا بعضم که مثلا بگیار ما اینی گفت قبول ندارم در نی بنیاد اینزی دلایل بنیاد اینزی شواهد کسته. به هر حال شما اگر یگو سوال داشته باشین، یگو خیال داشته باشین، یگو اعتراض داشته باشین، یگو تجویز داشته باشین، دزم بیرسن ما کست خوشحالم شما جهان تشکر.